به نام خدا. میخواهم این جلسه یک جمع‌بندی در مورد کل 6 قانون پایدارسازی برند داشته باشیم و مروری بر آنچه که در 6 جلسه گذشته گفتیم داشته باشیم. قانون اول رو که خدمتتون عرض کردم قانون گسترش بود یا قانون توسعه. این قانون قائل به این بود که قدرت یک نام تجاری نسبت معکوس با گسترش آن داره. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما اگر یک برندی رو در حوزه کسب و کارتون تعریف کردید، آن رو به محصولات متعدد دیگر تسری ندید. سعی کنید که منحصر در حوزه یک محصول باشد. قانون دوم قانون اختصار هست. این قانون هم درست در برابر قانون توسعه یا گسترش قرار میگیره که قائله که وقتی که دامنه تمرکز خود رو در حوزه کسب و کار محدود میسازید، بر قدرت نام تجاری شما افزوده میشه. دلیلش هم این هستش که تمرکز هم دقت میاره، هم کیفیت و هم قدرت، و این قانون بر این امر صحه میذاره. قانون سوم که خدمتتون عرض کردم قائل هست به نام قانون معروفیت، و این قانون قائل به این هست که تولد یک نام تجاری از طریق معروفیت و کسب شهرت شکل میگیره، نه از طریق تبلیغات. و برای اینکه شما بتونید برندتون معروف بشه، شهرت پیدا کنه، باید از طریق تبلیغات در حوزه روابط عمومی و حوزه روزنامه‌نگاران و خبرنگاران بتونید درباره شرکتتون حرف بزنید، محصولات جدیدی که دارید خبرساز بشید تا به معروفیت کسب کارتون منجر بشه. قانون چهارم هم که خدمتتون عرض کردیم قانون تبلیغات بود. بعد این قانون تاکید داشت که بودجه تبلیغاتی یک شرکت به سان بودجه دفاعی یک کشور هستش، که همونجور که ما بودجه دفاعی رو برای صیانت از مرزهای کشور خرج میکنیم، بودجه تبلیغات هم برای اینکه شما رو بتونه قدرت شما رو در قبال غلبه رقیبان محافظت کنه بسیار مهم هست و باید آن رو در برنامه کاری خودتون داشته باشید. قانون پنجم قانون واژه بود. این قانون تاکید داشت که برای تملک ذهن مصرف کننده و تثبیت واژه‌ای در آن یک نام تجاری باید به کوشش وصف ناپذیر بپردازد. گفتیم که نام باید خاص باشه و تداعی کننده آن محصول در ذهن مشتری باشه. کاری که مثلا کوکاکولا کرده، به محض اینکه نامش به ذهن میاد کیفیت نوشابه هم در ذهن تداعی میشه. قانون ششم هم قانون اعتبار بود. این قانون هم قائل به این بود که رکن اصلی موفقیت یک نام تجاری در ادعای اصالت آن است. به این مفهوم که میگه مدرک اعتبار یک برند تجاری به سان وثیقه‌ای است که شما رو در ورای سایر رقبا قرار میده و کلیه ادعاهای شما رو تضمین میکنه. بنابراین کسب و کارها برای اینکه در حوزه برند به یک ثباتی برسن باید 22 قانون رو رعایت کنن که ما تا اینجا 6 قانون رو عرض کردیم و در جلسات بعدی انشالله قوانین دیگر رو خدمتتون خواهم گفت.